نه مردم آینه درستی باشند. به عبارت دیگر فرض کنید تا یک نفر شما گفت که جهان انسان، فرض من مثال میزنم، انسان از میمون آفریده شده است مثلا، یعنی اصل انسان میمون بوده است. میگویید چرا؟ گوید که چون داروین گفته است. میگویید خب دلیلش چی؟ چون داروین گفته است دیگه کافی است. بعد اون طرف گوید خب چون داروین گفته است باید بپذیرم. نه، این تقلید است، این مذموم است، این ناپسند است. آدمی روشن فکر از او دلیل میطلبد. میگوید که خب خیلی خوب داروین گفته باشد، چی دلیلی دارد؟ و وقتی که ادله اش را براهینش را مطرح کرد، موردی پسند عقل و خردی او قرار گیرد. دوستان این کاری خیلی آسان به نظر میرسد، اما کاری آسانی نیست. خیلی از مردمان هستند که متاسفانه درستی را توسط افراد میشناسند. اصلا میخواهند بشناسند حق و باطل چیست، ببینند کی چی میگوید و این اشتباه است. بعضیا که امروز مثلا فرض کنید اسمی روشنفکر برای خود دارند، متاسفانه در خود همین تاجیکستان هر چی که یک غربی گفت، دانشمند غربی گفت، چشم بسته قبول میکنند. فکر میکنند که چون در غرب تحصیل کرده، چون غربی است و اونها هم چشمش خیره کردگی، پیشروی های مادی غرب چشمش خیره کردگی، پس چشم بسته باید قبول کنند. خب این عین بی‌خیرتی است، تاریک فکری است، نه روشن فکری. خب هر کسی باشد باید من خودم تحلیل کنم، باید مواردی بررسی منطقی عقلی خودم قرار گیرد. حضرت علی یک سخنی خیلی عجیب دارند، هیچ کسی همچنین سخن را نگفته است. میگن که الحق به این معنا لا یعرف بالرجال اعرف الحق تعریف اهله. میگن که حق چنین نیست که به وسیله افراد شناخته شود، یعنی چون فلانی گفت پس حق است، بلکه گفتن که فرمول دادن به من شما، گفتن که اعرف الحق، تو حق را بشناس تعریف اهله، و اون وقت خواهی فهمید که اهل حق چه کسی است. یعنی معیار و میزانی ترازوی حق و باطل خود عقل است، نه افراد. یک داستان عجیب دارد آخی. ما بعضا گولی افراد را میخوریم. در زمان حضرت علی و جنگ های بین خود مسلمان ها شده بود. خب میدانید حضرت علی از اون آدمایی است که شاید هیچ وضع جهان اسلام در زمان خلفای قبل از حضرت علی اون مشکلات نداشت. یعنی خلفا با این مشکلاتی که علی مواجه شد نشدند. 3 تا جنگ بین مسلمان ها قابل تحمل، این سختی. یکی از این نبردها، خب علت جنگاش هم که میدونتون، من حالا در داخل پرانتز ببینم، علت جنگاش هم همین است که با خود مسلمان ها حضرت علی با 2 نوع نگریش روبرو شد، هم نگریش افراط‌گرایانه، هم نگریش تفریط‌گرا. یعنی در جامعه اسلامی که همه که مقدس مآب که نبودن، همه که معصوم نبودند، آدم بودند، انسان بودند، بد و خوب داشت. یک توده از انسان ها بودند افراط‌گرا، یعنی در دین غلو کرده بودند، یعنی خودش هم ناشی از جهالت و نادانی آنها بودین. کارشان به جای رسید که حضرت علی کافر خواندند، گفتند تو اصلا به دین پایبند نیستی، تو کافر. خوارج. یک گروه دیگه، خب علی هم با اینها جنگید در جنگ نهروان. یک گروه هم نه، آدمایی افراط‌گرا نبودند و تفریط‌کار بودند. در زمانهای قبل از خلافت حضرت علی، خب آدمایی معتبر، آدمایی سرشناس که بودند، خب فتوحات اسلامی که شد، هر کشوری هم که فتح می‌گردید به دست سپاه اسلام